رسیدیم به صفحه 50 بخش listening part 7. Okay, you are going to listen to a radio interview with a student called Anna who has recently taken part in a summer cultural exchange program. خب میگه که شما دارید به یک مصاحبه گوش میدید، یک مصاحبه رادیویی با یک دانش آموزی بهش میگن انا که اخیراً از مسافرت تبادل فرهنگی برگشته. به این صورت که میان دانشجوی کشورهای مختلف رو برای اینکه تبادل فرهنگی بشه یه جورایی از هر دانشگاه و از هر کشور تعدادی رو میفرستن به کشوری دیگه و برعکس. خب میگه ما باید به این مصاحبه گوش بدیم. First look at the example, question and answer options. میگه به این سوالی که به صورت اگزمپل برای ما آورده و پاسخها نگاه کنید and read the bullet box و این قسمت آبی رنگ رو ببینید. then listen to part 1 of the interview. خب یه نگاهی به این قسمت بندازید، بعد فایل لیسنینگ رو من براتون میخونم ببینیم از ما چی خواسته و چه اتفاقاتی افتاده. خب بریم Part 1. پرزنتر میپرسه Good afternoon everybody and welcome to the travel show. Today I'm talking to Anna Cox from Cambridge who has recently taken part in the summer cultural exchange program. Good afternoon Anna. انا پاسخ میده Good afternoon. دوباره پرزنتر میپرسه Anna, where can students go on summer cultural exchange program? انا پاسخ میده Well, students can travel to France or Spain on a language exchange or to the USA on a sport or music exchange. I didn't go to the USA because I'm not very good at sports. However, I studied French and Spanish at the school, so I had two options. I've been to France before, so I decided to go to the Spain instead. خب قبل از اینکه بریم پاسخ رو ببینیم این قسمت رو نگاهی بندازیم. میگه In some listening exam task you may be asked to listen to an interview. In this test you should. میگه وقتی listening گوش میدی باید این موارد رو دقت کنیم. Identify the keywords. باید چیکار کنی؟ keywords ها رو دقت کنی، تشخیص بدی. دومی Identify keywords in a 3 multiple choice. بعد میگه بیاید تو این پاسخهایی که بهتون داده ببین اونجا چی پیدا میکنید. You may hear all the keywords but only one answer the question. میگه شما ممکنه همه کیورد ها رو بشنوید اما فقط یکی از پاسخ ها برای سوال شما هستش و میتونه جملات رو کامل کنه. این قسمت سوم جالب گفته که remember that به خاطر داشته باشید you may also not hear the exact words. تمام صحبت ما تو این درس ها به این صورت بوده که آقا ممکنه ما exact word رو نشنویم و بیاد پرفریز بکنه. با توجه به اون که دقیقا اینجا هم داریم، با توجه به اون باید بهترین پاسخ رو بدید. خب بریم ببینیم که سوال چی بوده. میگه که Why did Anna decide to go on a language exchange program in Spain? چرا انا تصمیم گرفت که بره اسپانیا برای language exchange program؟ گزینه اول میگه she is good at sports. میگه اون تو ورزش خوب بود، مهارت داشت. میگیم که اگه دقت بکنید با توجه به اون چیزی که در لیسنینگ گوش دادیم میگفت که
I didn't go to the USA because I'm not very good at sports. چون من خوب نبودم آمریکا نرفتم. بی رو بخونیم میگه she studies Spanish and not French. بازم این اشتباهه. گفت I study Spanish and French at school. هر دوشونو خونده بود. و سی که پاسخ ماست رو دقت بکنید. She wanted to go somewhere new. من دوست دارم اینجا رو خیلی دقت کنید. Go somewhere new. ببینید اینجوری گفته بود که She said I had 2 options. گفته بود من 2 تا آپشن داشتم. I've been to France before. آپشن هم چی بود؟ فرانسه بود، اسپانیا. گفته بود I've been to France before. قبلا رفته بودم فرانسه. So I decided to go to the Spain instead. تصمیم گرفتم برم به جاش اسپانیا. خب ببینید توی سوال هم گفته که She wanted to go somewhere new. خواسته بره یه جای جدید. میگه من 2 تا آپشن داشتم، فرانسه برم، اسپانیا برم. خب قبلا فرانسه رفته بودم، بنابراین تصمیم گرفتم برم کجا؟ اسپانیا. یعنی دنبال یه جای جدید بوده. خب دوستان تو این بخش هم میگه که Now read part 1 of the interview and the highlight parts. میگه برید اینترویو رو بخونید و این بخش هایی که هایلایت شده و in pairs discuss why C is the correct answer in exercise 7. چرا C پاسخ درست بود که ما راجع به این صحبت کردیم. و اما پارت 2 listening رو گوش میدیم. Where did you stay on your summer cultural exchange program? گفته بود که کجا اقامت داشتی. الان گفت که I stayed with a host family in a small village just outside the city of Seville. میگه رفتم به خانواده میزبان host family، اونجا اقامت کردم در یک روستای کوچیک بیرون شهر سویل. Most people in the city live in apartments. میگه اکثر مردم در شهر تو آپارتمان زندگی میکنن. But my host family lived in a big house. دقت کنید یه بار دیگه میگم But my host family live in a big house. The family had a daughter who was my age called Carmen. میگه اون خانواده یه دختری داشت همسن من اسمش کارمن بود. So we had lots of fun together. خیلی با هم خوش می‌گذروندیم. We also visited Carmen's grandparents who live on a farm. رفتیم پدر بزرگ مادر بزرگ کارمن رو دیدیم. Who live on a farm. کجا زندگی می‌کردن؟ در یک مزرعه. In the countryside. As I love animals, چون که من حیوانات رو دوست داشتم, it was a really good experience for me. یه تجربه خوبی هم بود برای من. خب پرزنتر یه سوال دیگه میپرسه. How wonderful. How long are exchange programs usually? این برنامه‌ای که شما میرید چقدر زمان میبره؟ انا میگه well, most of the language exchange program lasts for 2 weeks. میگه بیشتر این language program ها 2 هفته طول میکشه. But the sports and music exchange program lasts for 4 weeks. اما زمانی که میریم برای سپورت یا میوزیک exchange 4 هفته است. If you go on a language exchange program in August, اگر برای language exchange برید که گفتیم معمولاً 2 هفته است، اگر در آگوست بری you can go for 3 weeks. میتونی 3 هفته بمونی because it's a school holiday. چون تعطیلات مدرسه هم هست. I went on a language exchange to Spain in July. میگه من جولای رفتم، آگوست نرفتم. So I could only stay for 2 weeks unfortunately. متاسفانه فقط میتونستم 2 هفته بمونم. دوباره پرزنتر میگه Who can take part in the program?
کیا میتونن شرکت کنن؟ انا میگه well there are some age requirements for the program. سن مهمه. You must be over the age of 14 to take part in the language exchange program. میگه باید بالای 14 سال باشه که بیای توی بحث language program شرکت کنید. And 16 for the sports and music exchange program. و اگر بخواید تو برنامه موسیقی و ورزش شرکت کنید باید 16 سالتون باشه. If you want to take part in the sports and music exchange program, you have to be on a school sports team or play in the school orchestra. اما برای شرکت در موسیقی و ورزش یه شرط دیگه هم داره، اینه که شما باید در تیم مدرسه باشید یا در اون گروه موسیقی مدرسه بنوازید. You can only take part in a language exchange program. و یه شرط دیگه هم داره برای exchange program، به این صورت که if you study French or Spanish، که باید شما فرانسه اسپانیایی بخونید. پرزنتر میگه I see. So would you recommend this program to other students؟ آیا پیشنهاد میدید به سایر بچه ها؟ انا میگه yes definitely. قطعا. I had a great time staying with Carmen and her family. اوقات خوبی داشتم. I felt a bit homesick. یکم دلتنگ خونه شدم. When I first arrived، وقتی اول رسیدم. But they were so friendly and welcoming. Carmen spoke really good English. میگه کارمن انگلیسی رو خوب صحبت میگه. So I was worried that I wouldn't improve my Spanish. بنابراین من یه مقدار ناراحت بودم که نتونم انگلیسیم رو ارتقا بدم. But I always try to speak Spanish with her parents. اما من همیشه سعی میکردم اسپانیایی رو با پدر مادرش صحبت کنم. My language skills have improved a little bit. یک کمی انگلیسی اسپانیایی بهتر شد، زبانم بهتر شد. But I think that's better to stay for 3 weeks because you have more time to practice the language. میگه 3 هفته بود، خب زمان بیشتری داشتیم که تمرین کنیم. و در پایان پرزنتر میگه The whole program sounds really interesting. به نظر میرسه که کل برنامه جالب بوده. And I thank you for telling us about it. و تشکر میکنه از انا. خب بریم سراغ شماره 1. میگه Where did Anna's host family live؟ گزینه اول گفته In an apartment. میگیم که نه. گفته بود Most people in the city live in apartments. مردم شهر زندگی میکنه. گزینه سی رو هم بررسی بکنیم دوستان. On a farm گفتیم بازم نه. Because Carmen's grandparents live on a farm. و اما جواب قطعا گزینه بی خواهد بود. دلیلش چیه؟ گفته بود که My host family lived in a big house. و اما شماره 2 How long did Anna stay with her host family؟ جوابش این بود که I could stay only for 2 weeks. فقط تونستم 2 هفته بمونم. جواب گزینه A. و شماره 3 How old do students have to be to take part in language exchange program؟ بله جواب گزینه B هست. باید چی باشن؟ over 14 باشن. و شماره 4 Students can go on the language exchange program if. گفتیم که اگه بخواستن برن language program یه شرط دیگه هم داشت. جواب گزینه بله B. They study a language like French or Spanish at school. باید یه زبانی مثل فرانسه یا اسپانیایی رو در مدرسه میخونه. و شماره 5 Anna thinks that her Spanish
فکر میکنه اسپانیاییش. جواب گزینه B has improved a little. یه مقداری بهتر شده بود. چرا؟ چون کارمن spoke really good English. کارمن دختری که همسنش بود انگلیسی رو خوب صحبت میکرد و گفت and I tried to speak with her parents. و من سعی کردم که با پدر مادرش اسپانیایی رو صحبت بکنم که مقدار زبانم بهتر بشه. ادامه صفحه 51 پارت 10 بخش اسپیکینگ هست. میگه که adding more detail and giving reasons. میگه که تو این بخش باید ما اطلاعات بیشتری بدیم و دلیل بیاریم. 10 رو نگاه بکنیم. بخش 10 Look at the sentences from part 2 of Anna's interview in exercise 9. میگه بخش دوم رو نگاه بکنید. Match the two halves of the sentence. میگه بخش دوم رو به همدیگه وصل کنید. نصفه ها رو به همدیگه ترکیب بکنید. شماره 1 I didn't go to the USA. میگه من نرفتم به آمریکا. جواب گزینه یه مقدار فکر کنید بهش. بله، جواب گزینه C هست. Because I'm not very good at sports. میگه من آمریکا نرفتم چون که من در ورزش خوب نیستم. Number 2 The family had a daughter my age called Carmen. گفتیم خانواده دختری همسن من داشت به اسم کارمن. خب دلیل میخوایم بیاریم یا نتیجه میخوایم بگیریم؟ میشه جواب گزینه A. So we had a lot of fun together. بنابراین ما اوقات خیلی خوبی داشتیم. دلیلش رو دیدید؟ و 3 As I love animals. از اونجایی که یا به خاطر اینکه من حیوانات رو دوست داشتم. بله، جواب گزینه D میشه. It was a really good experience for me. یه تجربه خوبی برای من بود. و اما number 4 Carmen spoke really good English. کارمن انگلیسی رو خوب صحبت میکرد. جواب بله میشه B. So I was worried that I wouldn't improve my Spanish. من نگران بودم که نتونم انگلیسیمو بهتر بکنم. خب بچه ها ببینید که ما اینجا اومدیم با زیر کلمات رو ببینید خط کشیده شده با so و because و as اومدیم چیکار کردیم؟ دلیل آوردیم. حالا تو بخش 11 یه مقدار بیشتر بهش توجه میشه. تیپش رو نگاه بکنیم. تیپ 11 میگه one good way to give more details when you are talking in a speaking exam. وقتی دارید در امتحان اسپیکینگ صحبت میکنید، یه راه خوبی که جزئیات رو بیشتر بکنید اینه که to give reasons دلیل بیارید. حالا از چه چیزایی میتونیم استفاده کنیم؟ use as یعنی به خاطر این که so بنابراین and because زیرا to help you connect ideas کمک میکنه که ایده ها رو به هم دیگه وصل کنید. بعد میگه که حالا تفاوتی هم وجود داره وقتی so because و as رو استفاده میکنیم. اینا با هم دیگه توی ساختار و توی اوردر با هم دیگه تفاوت دارن. بریم توی 11 ببینیم این تفاوتشون چیه. میگه read the tip box که خوندیمش and answer the questions و به این سوالات پاسخ بده. Number 1 Which of the underlined words میگه کدوم این که از این کلماتی که زیرش خط کشیده شده in the sentences in exercise 10 در تمرین 10 come before the reason میگه کدوم یک از اینا قبل از دلیل قرار میگیره. میگه خب شماره 3 رو نگاه بکنید. از هست. وقتی از رو میاریم بعدش باید reason یا دلیلمون رو بیاریم.
نمبر 2 چی میگه؟ Which of the underlined words in exercise in sentence and in exercise 10 come before the result؟ میگه کدومی که از اینا قبل از result میاد، قبل از نتیجه میاد، قبل از اثر کار میاد. میگیم خب شما گزینه A و B و C رو اگر دقت بکنید، اونجایی که so و because داریم، وقتی so و because رو آوردیم بعدش چیکار کردیم؟ result آوردیم، نتیجه رو آوردیم. مثلا شماره 4 رو یه بار دیگه دقت کنید، گفته Carmen spoke really English، بعد گفته بنابراین we have a lot of fun together. چون که ببخشید B میشه So I was worried that I wouldn't improve my English. چون انگلیسی خوب صحبت میکرد بنابراین من نگران بودم که نتونم اسپانیاییمو بهتر بکنم. پس so و because وقتی میاریم بعدش باید result بیاریم، نتیجه بیاریم. اما وقتی as رو میاریم بعدش باید دلیل بیاریم. صفحه 52 رو ادامه میدیم. در درس 4 میگه in pairs answer the questions. به این سوالات پاسخ بده using the structures and the useful language box to explain your reasons for your answer. میگه پاسخ بدید، دلیل بیارید به این پاسخ‌هایی که میدید. من شماره 1 رو انجام میدم، بقیه‌اش رو شما خودتون فکر کنید و فرض کنید در شرایط امتحان هستید چه دلایلی رو میارید، چه دلایلی رو میارید برای پاسخاتون. اولی رو من میگم If you were on a language exchange, would you like to stay with a host family or in a hotel more? Why? میگه اگه شما در این برنامه لنگویج رفته بودید میخواستید که با خانواده میزبان بمونید یا بیشتر تو هتل بمونید، چرا؟ اینجوری میتونید جواب بدید I would like to stay with a host family. دوست داشتم با خانواده میزبان باشم. ببینید بچه اینجا because میاریم because I would learn their culture، چون کالچرشون رو یاد میگرفتم. meet family، خانواده ها رو میدیدم. and see how they live، میدیدم چجوری زندگی میکنن. what they love، چی دوست دارن. what they hate، از چی متنفر هستن. what they dislike، از چی خوششون نمیاد. این موارد رو میتونید در مورد سوالای دیگه هم انجام بدید. because بیارید، so بیارید، as بیارید و کامل بکنید.